دوستان عزیز، این که جماعت مخالفین خودشان را اهل سنت میگویند، این یک کلام بلا دلیله. یعنی یک جماعتی که همه چیزش تقلبیه، نمازش تقلبی، اذانش تقلبی، خلیفه اش تقلبی، صحابه اش تقلبی، از جمله چیزای اینا که تقلبی و جعلی هم این که خودشان اهل سنت میگن. شما به کدام دلیل خودتون اهل سنت میگویید؟ آیا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم شما را اهل سنت گفته؟ یا یکی از صحابه شما را اهل سنت گفته؟ این نه صحابه به این اهل سنت گفته، نه رسول صلی الله علیه و آله و سلم اهل سنت گفته. پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم به کی اهل سنت گفته؟ شیعه و مخالفین هر دوشان روایت کردن. یگانه فرقه‌ای که به او رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم اهل سنت گفته او شیعیان حیدر صفدر علیه السلام هستند. هم حدیث شیعه در اینجا هست، هم حدیث مخالفین. این کتاب الاحتجاج للطبرسی رحمه الله جزء اول، در اینجا خطبه آقا امیرالمؤمنین علیه السلام هنگامی که بصره داخل شدند، در اونجا این خطبه را ایراد کردند. و اما اهل السنه فالمتمسكون بما سنه الله لهم ورسوله وان قلوا، و اما اهل الفرقه فهم المخالفون لي ولمن اتبعني وان كثروا، و اما اهل الجماعه فانا ومن اتبعني وان قلوا. امیرالمؤمنین علیه السلام فرمودند که اهل جماعت چه کسانی؟ اهل جماعت حق من و کسانی که پیرو من هستند، اگرچه عدد اونا کم باشد. و ذلك الحق عن امر الله تعالی و عن امر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم. و این کلام حق امر خداست و امر رسول صلی الله علیه و آله و سلم. که اهل جماعت منم و هر کس که پیرو من باشه ولو عددشان کم باشد. اهل فرقه چه کسیه؟ کسانی که مخالف من هستند و مخالفین پیروان من هستند اگرچه عدد اونا زیاد باشد. پس اسم اینا اهل فرقه هست، نه اهل سنه. اهل سنه کسانی هست که متمسک به سنت الله و رسول صلی الله علیه و آله و سلم باشد و گرچه عدد اونا کم باشد. و معلومه که منظور اینجا از اهل سنت همون اهل جماعته که اهل جماعت همان امیرالمؤمنین علیه السلام و پیروان ایشان می باشد. این کتاب شیعه. کتاب مخالفین، این تفسیر کشاف زمخشری هست. زمخشری محمود ابن عمر جارالله زمخشری بزرگترین ادیب و مفسر جماعت عمریه، جزء رابع چاپ دارالکتب العربی در بیروت لبنان. اینجا ایشان در تفسیر سوره شورا قل لا اسألكم علیه اجرا الا المودة فی القربا، در ذیل این آیه شریفه آیه 23 سوره شورا هست، حدیث را نقل کرده. و قال رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، که رسول صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند الا من مات على حب آل محمد مات شهیدا. هر کسی که بر حب اهل بیت علیهم السلام از دنیا بمیرد مات شهیدا، شهید از دنیا. الا و من مات على حب آل محمد علیهم السلام مات مغفورا له. هر کسی که با حب اهل بیت علیهم السلام از دنیا برود گناهانش بخشیده از دنیا می رود. و همچنین کسی که بر حب آل محمد علیهم السلام از دنیا بمیرد فقراتش زیاده، از جمله اون فقرات این فقره است: الا و من مات على حب آل محمد علیهم السلام مات على السنة والجماعه. هر کسی که بر حب اهل بیت علیهم السلام از دنیا برود بر سنت و جماعت از دنیا رفته. از کتب شیعه و کتب مخالفین هر دوشون توافق کردند که اهل سنت شیعیان اهل بیت طاهرین علیهم السلام هستند. ما از اینا میخوایم که اینا یک حدیث نشان بدن که به این جماعت هم پیغمبر اهل سنت گفته یا صحابه یک کسی به اینا اهل سنت گفتن. این واژه اهل سنت و جماعت تا زمان بنی عباس اصلا ظاهر نشد. متوجه هستید عزیزان من؟ اما این از یک جا. از جانب دیگر عزیزان من، ما که شیعیان حیدر صفدر و شیعیان امیرالمؤمنین علیه السلام هستیم، یعنی پیروان ایشان و دوستداران ایشان و حامیان ایشان و انصار ایشان، این کتاب شریف در منثور فی التفسیر بالمأثور نوشته عبدالرحمن سیوطی جزء ثامن چاپ دارالفکر در سال 2011 میلادی 1433 هجری قمری است. تفسیر سوره بینه. خداوند متعال در سوره مبارکه بینه فرموده ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریه. کسانی که ایمان آوردن و عمل صالح به جا آوردن اونها خیر البریه هستند، بهترین مردمانند، بهترین خلقتند. این آیه چطور نازل شد؟ کجا نازل شد؟ به چه سبب نازل شد؟ در اسباب نزول این آیه شریفه در صفحه 589 این عالم بزرگ جماعت شافعیه
از جماعت عمریه این چنین نقل میکنند. اخرج ابن عساکر عن جابر ابن عبدالله، ابن حافظ ابن عساکر دمشقی از جابر ابن عبدالله انصاری رضی الله عنه روایت کردم که کنا عند النبی صلی الله علیه و آله فاقبل علی علیه السلام، ما در حضور حضرت نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم بودیم. یک بار برادر ایشان امیرالمؤمنین علی علیه السلام تشریف آوردند. پس پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم دیدند که چهره ماهتاب امیرالمؤمنین علیه السلام نمایان گشته، فرمودند والذی نفسی بیده ان هذا و شیعته لهم الفائزون یوم القیامه. قسم به آن خدایی که جان من در دست اوست، ایشان و کسانی که شیعیان ایشان هستند، فقط اینها کامروا و سرخرو و سعادتمند هستند در روز قیامت. پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم این را فرمودند و این آیه نازل شد ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریه، کسانی که ایمان آوردند و عمل صالح به جا آوردند اونها بهترین خلقتند. پس اصحاب نبی صلی الله علیه و آله و سلم هنگامی که امام علی علیه السلام هرگاه که میدیدن ایشان تشریف می آورد میگفتند جاء خیر البریه، بهترین خلقت آمد. پس معلوم شد که شیعیان این لفظ شیعه این تسمیه و تلقیب حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و الله تعالی هم این اسم را پسندیده و تا پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که امام علی علیه السلام و شیعیان اینها فقط اینها کامروا هستند روز قیامت، خدا فرمود که ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات، این شیعیان کسانی هستند که ایمان آوردند و عمل صالح دارند و اینها بهترین خلائق هستند. و عزیزان من اینجا بعد با همین مفهوم این روایت را هم روایت کرده، یک روایت دیگر روایت و دیگر روایت که همه اینها انت و شیعتک و موعدی و موعدکم الحوض، همش درباره تسمیه شیعیان هست. و خدمت شما عرض کنم سروران خوب خودم که کسانی که میگویند که شیعیان بعد به دنیا به وجود آمده، و این دیگه حماقت از خود حدی ندارد. بله، حماقت از خود حدی ندارد. این کتاب مسند احمد بن حنبل جزء 18 چاپ مؤسسه الرساله که در سال 2001 چاپ شده. ملاحظه بکنید حدیث صحیح، حدیث حاشیه شماره 3 حدیث صحیح، درسته؟ حدیث صحیح. ابو سعید خدری رضی الله عنه از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم روایت کرد انی قد ترکت فیکم، من در خطبه الوداع، خطبه الوداع یعنی چی؟ خطبه خداحافظی، خطبه که بعد از این من از دنیا رفتم، وصیت پیغمبر صلی الله علیه و آله، من در میان شما به جا گذاشتم، یعنی وارث منه، وصی منه، که اگر از آن پیروی کنید هیچ وقت گمراه نمیشوید. ما این اخذتم، مادامی که تا زمانی که از آن پیروی میکنید گمراه نمیشوید. الثقلین، دو چیز بسیار مهم، یکی کتاب الله و یکی عترتی اهل بیت، یکی عترت من اهل بیت، از اینا اگر پیروی بکنید گمراه نمیشید. خب شما به من بگویید که آیا این خود پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم تشیع رو مگر تشیع یعنی چی؟ که بعد از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم اهل بیت طاهرین علیهم السلام امامند، واجب الاتباع، نه صحابه. صحابه یعنی غلام اهل بیت علیهم السلام. صحابه اگر مسلمان هست بنده حلقه به گوش امیرالمؤمنین علیه السلام، چون پیغمبر فرموده که ای صحابه من، بعد از من اگر میخواید گمراه نشوید باید از اهل بیت من علیهم السلام پیروی بکنید. تاج سر اهل بیت علیهم السلام بعد از رسول الله صلی الله علیه و آله امیرالمؤمنین علی علیه السلام. درسته؟ این را به صحابه فرموده که شما اگر میخواید گمراه نشوید باید از اونها پیروی بکنید، اگر پیروی نکردید گمراه میشوید. پس ابوبکر و عمر گمراه، عثمان گمراه، تمام الصحابه ای که از اهل بیت علیهم السلام از امام امیرالمؤمنین علیه السلام پیروی نکردن گمراهن به حکم رسول الله صلی الله علیه و آله. و تمام مسلمان ها امروز که پیروی نمیکنن از اهل بیت علیهم السلام به حکم رسول، حدیث صحیح، نه صحیح فقط متواتر فوق حد تواتر، تمام مسلمان ها و فرقه ها و علما که از اهل بیت طاهرین علیهم السلام بعد از رسول صلی الله علیه و آله و سلم پیروی میکنن گمراهن. خیلی واضحه. اصلا قضیه هر کسی که پیغمبر را قبول دارد دیگر این حدیث دیگر هیچ حجت را تمام کرده. پس تشیع مؤسسش کیست؟ خدا، چون این کلام را که پیغمبر گفته خداوند به حکم خدا فرموده. تشیع یعنی همان دینی که جبرئیل بر نبی صلی الله علیه و آله و سلم آورده.